باور کنید به دست آوردن پول، قدرت و نفوذ کار آسانی نیست. برای دستیابی به این چیزها به تلاش و زمان زیادی نیاز است. و یا هم اگر به اندازه کافی خوششانس باشید، در خانواده به دنیا خواهید آمد که در طول قرنها توانستند مقادیر دیوانه کننده از پول، قدرت و نفوذ را جمع کنند و متعاقباً از آن برای قرار دادن خود در بخش‌های راحت و مهم جامعه استفاده کنند. اساساً این خانواده ها در بازی اقتصادی پیروز هستند و توانستند جامعه را طبق خواست و میل خود طبقه بندی کنند. اینها برخی از قدرتمندترین خانواده ها در جهان هستند. یکی از این خانواده ها خانواده راتسچایلد است. اگر در مورد تیوری توطئه می دانید، پس حتما در مورد راتسچایلد ها هم شنیده اید. از وحشی ترین تا قابل اعتماد ترین آنها. هدف این است که راتسچایلد ها کارهای انجام دادند که قابل بحث است. اگر مبنای کار خود را صفحات اول گوگل قرار بدهیم، راتسچایلد ها همه کارای جهان هستند. از کنترل بانک مرکزی در جهان تا کنترل آب و هوا با مجموع دارایی خالص 400 میلیارد دلار. راتسچایلد ها خانواده فوق العاده ثروتمندند که مالک یک سلسله بین المللی بانکی و مالی آلمانی تبار می باشند. در اوایل قرن 18 هم به شهرت بین المللی رسیدند و متعاقباً فعالیت آنها به سراسر اروپا گسترش یافت. ظهور تاریخی راتسچایلد ها برمیگردد به مای راتسچایلد. او استعداد زیادی در امور مالی داشت که باعث شد او به عضو برجسته در صنعت بانکداری جهانی تبدیل شود. او توانست 5 پسرش را در پایتخت‌های مالی اروپا مستقر کند. مای راتسچایلد خود را با انقلاب صنعتی در زمان وفق داد که رشد اقتصادی در اروپا با سرعت در حال افزایش بود. او موقعیت انحصاری خود را در تجارت جهانی، نفت و فلزات به دست آورد. کار راتسچایلد ها تا آنجا بالا گرفت که در سال 1825 به تمامی دولت ها قرض می دادند. در همین سال دولت انگلیس برای مهار بحران نقدینگی در بازار به مقدار چشمگیر سکه از آنها وام گرفت. دولت فرانسه پس از شکست از پروس از آنها وام دریافت کرد. آنها تنها چند ساعت پس از آن که دولت بریتانیا از آنها درخواست 4 میلیون پوند را نمود به آنها پرداخت کردند. راتسچایلد ها روند کمتری برای نمایش قدرت خود دارند. آنها مقادیر زیادی از ثروت خود را برای خرید آثار هنری و اهدای پول به خیریه ها خرج می کنند. خانواده وینزور. خانواده وینزور احتمالاً یکی از محبوب ترین و تاثیرگذارترین گروه های سلطنتی در تمام جهان است، با شاخه های خانوادگی که در سراسر اروپا گسترش یافته است و تأثیر به معنی واقعی کلمه به تمام جهان دارند. کافی است برای دانستن قدرت این خانواده ثروت کوچکترین افراد این خانواده سلطنتی را بدانید که چقدر است. شاهزاده ویلیام و کیت میدلتون 3 فرزند دارند: جورج، شارلوت و لوئیس، که آنها نه تنها زندگی بی‌نظیر دارند بلکه پول بی‌نظیر هم دارند که در حال حاضر حتی فراتر از ثروت بسیاری از بانک ها در جهان می باشد. جورج در حال حاضر 2.8 میلیارد دلار پول دارد و شاهزاده شارلوت 4.3 میلیارد دلار در حال حاضر پول دارد. اگر شما فکر میکنید که نفوذ خانواده وینزور تنها منحصر به سلطنت بریتانیای کبیر است و نفوذ آنها در اسکاتلند، ایرلند شمالی و ولز و انگلیس خلاصه می شود، سخت در اشتباه هستید. نفوذشان به تمام قاره های روی زمین می رسد، حتی قطب جنوب و حتی کشورهای شامل در جزیره جنوبی اقیانوس آرام که حتی در جای آن دوک ادینبورگ به عنوان خدای واقعی پرستش می شود. در کانادا عکس ملکه الیزابت روی اسکناس نشان داده شده است که شاید برای شما کمی عجیب باشد. اما آیا از این هم آگاهی داشتید که ملکه الیزابت از نظر فنی مالک 1/6 زمین است؟ در چندین اسکناس عکس او وجود دارد. بزرگترین صاحب خانه ها در کل جهان است که بیش از 6 میلیارد هکتار زمین دارد و از طرف هم این زمین ها واقع در کشورهای ثروتمند جهان هستند که تحت قلمرو سازمان مشترک المنافع قرار دارند. کشورهای استرالیا، نیوزیلند و کانادا ارزش پولی خانواده وینزور را به 25 تریلیون دلار میرساند که در حال حاضر قدرت فوق‌العاده است. مثلا ایلان ماسک
ثروتمندترین فرد زمین در حدود 212 میلیارد دلار پول دارد که حدود 0.8% کل دارایی این خانواده می شود. هرچند خانواده وینزور سلطنت مشروطه را رهبری می کنند، اما این از محبوبیت این خانواده نکاسته است. منظور ما خالکوبی نماد و تصاویر خانواده سلطنتی روی بدن مردم می باشد که این آرزوی هر فرد در جهان است که آنقدر محبوب باشند که مردم نقاشیش را روی بدن خود خالکوبی کند و از سوی دیگر این محبوبیت با مقادیر فراوان ثروت پشتیبانی شود. خانواده وینزور دارای دهها عمارت و املاک هستند که بیشتر شبیه یک قلعه هستند. همه آنها فوق العاده قیمتی و گرانبها است و تعداد زیاد آنها بدون اینکه خانواده وینزور واقعا به آن نیاز داشته باشند خریداری شده است. در کنار املاک، خانواده وینزور دارای مجموعه سلطنتی بزرگ نیز هستند که یکی از بزرگترین مجموعه های هنری در جهان است که شامل بیش از 7000 نقاشی، 40,000 آبرنگ و طراحی و حدود 150,000 چاپ اسناد قدیمی، عکس‌های تاریخی می باشد. جواهرات کارگزاری شده در تاج به ارزش 4 میلیارد دلار نیز زینت بخش این مجموعه است. خلاصه هر چیزی را که می توانید در نظر بگیرید در این مجموعه خانواده وینزور پیدا کرده می توانید. ملکیت های سلطنتی مجلل شامل کاخ کزینگتون با ارزش تخمینی 630 میلیون دلار و کاخ باکینگهام با ارزش 4.9 میلیارد دلار یکی از گرانبهاترین و محبوبترین ساختمان‌های جهان است که به طور معمول وینزورها در آن زندگی می‌کنند. خانواده کوک‌ها زمانی که پول نفت و چندین میلیارد ثروت به میراث رسیده از نسل‌های قبلی را با هم مخلوط کنید، خانواده کوک می‌شود که سیاست و اقتصاد آمریکا را با ثروت خالص حدود 100 میلیارد دلار تحت تاثیر قرار داده اند. ظهور خانواده کوک از یک شرکت نفتی آغاز شد. در ابتدا آنها شرکتی را به نام وود ریور بنا کردند که در آن پالایشگاه نفت وجود داشت. در همان سالهای اولیه نام شرکت وود ریور را به صنایع کوک یا کوک اندستریز تغییر دادند که توسط دو برادر به نامهای دیوید و چارلز کوک اداره می شد و به عنوان برادران کوک مشهور شدند. اگر هنوز هم تردید دارید که چرا خانواده کوک در این لیست است، ادامه ویدیو را ببینید تا تاثیر آنها بر جهان امروز را درک کنید. امروزه صنایع کوک دومین شرکت خصوصی بزرگ در ایالات متحده آمریکا است و در عین حال ششمین شرکت بزرگ در کل جهان است با درآمدی بالغ بر 115 میلیارد دلار در سال. صنایع کوک در حین داشتن ثروت وافر بسیار پرشاخ و برگ نیز است. شرکت‌های زیادی را خریداری کرده و زیر مجموعه‌های فراوانی دارد. خانواده کوک به طور مؤثر همه کارها را انجام می‌دهند و این اغراق‌آمیز نیست، بلکه اگر دقت کنیم بسیاری از خریداری‌های آنها بسیار هوشمندانه است. چنانچه برخی از سرمایه‌گذاری آنها شامل خرید صنایع کاغذسازی جورجیا پاسیفیک به ارزش 22.5 میلیارد دلار است که یکی از بزرگترین تولید کننده و توزیع کننده انواع مختلف دستمال کاغذی و مصالح ساختمانی در جهان می باشد. خانواده کوک طیف گسترده از محصولات خانگی را با نام‌های محبوب مانند آنجل سافت و وانتی فیر را ارائه می دهند. همچنین آنها شرکت مولکس را به قیمت 7.5 میلیارد دلار خریداری کردند که سازنده قطعات الکترونیکی می باشد و همچنان در تولید برق آنها نقش مهم را در آمریکا ایفا می کنند. خانواده کوک با وجود ثروت فراوان علاقه قابل توجهی به سرمایه گذاری دارند. آنها به یک چیز واقعا علاقه دارند، املاک و مکانهای مجلل است. آنها یک هتل و کازینوی 63 طبقه‌ای را با 4000 اتاق خواب چند میلیارد دلار خریداری کردند. خانواده والتون ها یکی از خانواده های ثروتمند هستند. دارایی خالص آنها 169.7 میلیارد دلار است و صاحب شرکت های بزرگی هستند که ارزش خالص آنها از تولید ناخالص داخلی بسیاری از کشورها بیشتر است، اما هیچ کس واقعا در مورد آنها صحبت نمی کند. اما آیا می دانستید که تقریبا فروشگاه های والمارت آنها در 24 کشور در سراسر جهان وجود دارد و حدود 2.2 میلیون نفر را تحت استخدام خود دارند؟ البته این فروشگاه های زنجیره‌ای در سال 1962 توسط سام والتون تأسیس شد و در طول سالها در نهایت با کسب درآمد
به بزرگترین شرکت جهان تبدیل شد. با بیش از 540 میلیارد دلار سرمایه، خانواده والتون یکی از ثروتمندترین خانواده ها در جهان هستند. اگر بخواهید قدرت والمارت را بدانید، کافی است که یک والمارت در یک شهر کوچک را اندازی شود. هر رقیبی را که بر سر راهش قرار بگیرد از بین میبرد. نیمی از تجارت خرده فروشی آن منطقه ظرف چند سال از بین خواهد رفت و به پای این غول خرده فروشی میافتد. زیاد بودن مشتریان والمارت ها به دلیل قیمت های پایین و تنوع محصولات است که تقریبا برای همه یکسان است و هر هفته به 220 میلیون مشتری خدمات ارائه میدهند. موقعیت این خانواده بیش از یک سرمایه گذاری است، زیرا تنها با ساخت یک والمارت نمیتوان صدها میلیارد دلار به دست آورد. اینها همچنان زنجیره از کلوب ها به نام سام دارند که انبار مواد خوراکی و کالاهای عمومی را ارائه می دهد که بالغ بر 600 انبار است و سود در حدود 57 میلیارد دلار برای آنها به بار می آورد. همچنین بنیاد خیریه آنها نیز تأثیر شگرفی در مسائل محیطی و آموزش و پرورش دارد که تا هنوز توانسته 1 میلیارد دلار را در این بنیاد هزینه کنند. گرایش سیاسی این خانواده مشخص نیست، هرچند وارثان والمارت مبالغ هنگفتی را به جناح‌های مختلف پرداخت کرده اند، اما بیشتر این خانواده سیاست‌های فصلی دارند و هر زمانی در کنار یک کسی قرار می‌گیرند. خانواده وین مورگان. شهرت بین المللی این خانواده در اواخر قرن 19 آغاز شد. معروفترین فرد این خانواده جان پرپونت مورگان است. این خانواده در اوایل صنعتی شدن آمریکا به دنبال بانکداری بودند که بعداً جان مورگان داستان ما نیز جای پای پدر خود گذاشت و توانست در میان بانکداران بزرگ جهان قرار گیرد و مؤسسات مالی زیادی را در آمریکا اداره کرد. در دهه 1890 این خانواده توجه خود را به صنایع فولاد معطوف کرد و با رئیس یک فابریکه ذوب آهن به نام کارنگی اتحاد کرد. آنها شرکتی را با مبلغ 480 میلیون دلار خریدند که در آن زمان بیشتر از کل بودجه دولت فدرال ایالات متحده آمریکا بود. جان مورگان در هیئت مدیره 48 شرکت مختلف حضور داشت و این امر آشکارا به خانواده مورگان نفوذ سیاسی و اقتصادی زیادی را در سراسر جهان داد. ممنون از این که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. اگر علاقمند این سبک ویدیوها هستید، چینل یوتیوب ما را سابسکرایب نموده و زنگوله را هم فعال کنید تا به محض تولید ویدیوی بعدی از آن اطلاع حاصل کنید و همچنان لایک را بزنید تا این ویدیو به دسترسی افراد بیشتری قرار گیرد.